خیلی ساله که علم ثابت کرده هر کاری که ما بکنیم به سمتمون بر میگرده، چه بد چه خوب. نزدیک به 700 سال پیش حضرت مولانا میفرمایند این جهان کوه است و فعل ما ندا، سوی ما آید نداها را صدا. شما چقدر به این موضوع آگاه هستید؟ شما چقدر به این موضوع باور دارید که هر کاری بکنید به سمت خودتون برمیگرده؟ آیا شما هم مثل خیلی ها فکرتون بسته است؟ فکر میکنید به هر چی دلتون خواست بگید تموم میشه میره؟ هر کاری دلتون خواست بکنین، هر حرفی رو پشت سر کسی بزنین، هیچ اتفاقی واسهتون نمیفته؟ من خیلی ها دیدم اینجوری باور دارن، خیلی ها دیدم فکر میکنن به سمت خودشون بر نمیگرده. انقدر حماقت دارن حتی حاضر نیستن به اینجور چیزا گوش بدن. انقدر کوتاه فکرن که حاضر نیستن یک ذره تغییر کنن. به راحتی دل دیگران رو میشکنن، به راحتی پشت سر دیگران حرف میزنن، به راحتی غیبت میکنن و فکر میکنن سمتشون بر نمیگرده. بعد تو زندگی دوچار 1001 مشکل میشن، بعد میگن ما که آدم خوبی بودیم، چرا این همه مشکلات از سر ما بیاد؟ هر کی سنگه واسه پای لنگه. دوستان عزیز، من خیلی توجه کردم انسانهای بزرگ، انسانهای خوب، انسانهایی که از هر لحاظ خوبن، اطرافیانشون از اونا راضی هستند. این یک واقعیته. موفق بودن به ثروت نیست، به سخاوتمند بودنه. خاطرتون جمع باشه هر کاری که شما انجام میدید به سمتتون برمیگرده. هر دستی که میگیرید، به هر حیوانی که غذا میدید، به هر پرنده‌ای که دون میدید، به هر گربه که غذا میدین، به هر سگی که غذا میدین، باور کنید سمتتون برمیگرده. انقدرم با قدرت برمیگرده که باورتون نمیشه. یک جاهای خدا به سراغتون میاد، یک جاهای خدا میاد کمکتون میکنه که باورتون نمیشه. برعکس اونم هست. وقتی دل کسی رو میشکنین، وقتی زیرا کسی رو میزنین، وقتی پشت سر کسی غیبت میکنین، خیلی بدترش سرتون میاد و هممون بارها و بارها ثابت شده که سمتمون بر میگرده. هر کار ما بکنیم به سمتمون بر میگرده. نگاه به این ویدیو بکنید، چرخه رو میبینید داره به سمتشون بر میگرده. دوستان عزیز، خوب بودن رو از خودمون شروع کنیم. خیلی وقته که ایرانی‌ها فراموش کردن از خوب بودن، خیلی هاشون لااقل فراموش کردن از خوب بودن. غیبت میکنیم، پشت سر این اون حرف میزنیم، بد و بیرا میگیم، زیرا با همدیگر رو میزنیم، خودمون رو قبول نداریم، دائما خودمون رو مسخره میکنیم. نمیدونم ایرانی‌ها چرا چند وقت اینجوری شدن. خواهش میکنم دوست عزیز، اگر داری تو ایران زندگی میکنی، اگر داری صدای منو میشنوی، از خودت شروع کن به خوب بودن. به دیگران کار نداشته باش، الگو بشو برای دیگران. پشت سر کسی صحبت نکن. اگر کسی در مورد کسی داره صحبت میکنه، ترک کن، اون محیط رو ترک کن. تا جایی که میتونی خوبی کن. ما اومدیم اینجا با همدیگه کمک کنیم، ما اینجا نیومدیم پشت سر همدیگه حرف بزنیم. حیف از این وقت نیست میشینیم اینقدر غیبت میکنیم. تا جایی که میتونیم دست دیگران رو بگیریم، زیرا با همدیگه رو نزنیم برای جایگاه. هیچ ارزشی نداره جایگاه. نردبان این جهان ما و منی است، عاقبت این نردبان افتادنی است. لاجرم هر کس که بالاتر نشست، استخوانش سخت‌تر خواهد شکست. زندگی ارزش نداره دوستان عزیز که بخواید به همدیگه بدی بکنید. تا جایی که میتونین از امروز به بعد خوبی بکنید، تا جایی که میتونین خوبی بکنید، به سمتتون برمیگرده. من بهتون قول میدم به سمتتون برمیگرده. درود به همه شما. ایمان دانشراد.